تو رابطه ای؟ رابطه که نه، ازدواج کردم. قربونت برم. 4 سالی میشه، ولی خب الان منجر به جدایی شده رابطمون. چرا؟ به خاطر مادر زنم. محبتی که من مادر زنم کردم و زنم الان خیلی از مشاکیه. ماجرا از اون جایی شروع شد که یه شب مادر خانم واتساپ ریخت، بعد عکس پروفایل گذاشت، منم از عکسش تعریف کردم. زنگ زد فوش خار و مادر نصیبمون کرد، فرداش هم رفت دادخواست طلاق داد. خیلی چیز کوچیکیه. من الان میخوام بهت چالش بدم، زنگ بزنی به خانومت، همین الان قضیه رو حلش کنی. درسته میگن خانم‌ها حسودن، ولی دیدم به مادر خودش فقط تعریف از عکسش کردی دیگه. فقط تعریف. هم یه زنگ بزن ببین چی میشه. ایشون داره زنگ میزنه، هم آیفون 13 14 15 16 17 پرو مکس دست بقیه همش اصلی. خیلی هاشون از شهر موبایل با 7 میلیون تومان خریدن که واسش مو نمیزنه. 36 ماه گارانتی، 7 روز مهلت تست، هم خرید حضوری هم خرید آنلاین، پرداخت در مصرف. آدرسش رو تو کپشن هست. شقم یعنی چی؟ یعنی عشقم. خب چرا شقم؟ واسه که عین کیبوردم کار نمیکنه. بله. سلام عزیزم، خوبی؟ سلام و زهر مار، با چه روی به من زنگ زدی تو؟ بابا من کاری نکردم، کلا 2 تا جمله گفتم به مادر جون. چرا اینجوری میکنی؟ بعد بخوام 2 تا جمله رو بگی یه بار دیگه تو آبرو حیثیت در من نشی با همون 2 تا جمله. من چیزی نگفتم، فقط گفتم ماشاءالله چه عکسی شده. بعدش هم گفتم این عکس یا باغ بهشت. همین. تو یعنی نمیدونی اون گوشی انت عینش کار نمیکنه؟ الان داداشای من بیچاره‌ها نمیدونن